سلام همیشونو بیا، پوکاگ اینجاست با قسمت چهارم گنشین کست. بعد از مدت ها انتظار بالاخره آپدیت 2.7 اینجاست. امروز آپدیت 2.7 اومد، اما اول این ویدیو میریم اول سراغ اخبار گنشین ایمپکت داخل توییتر و یوتیوب، آخرش میریم یلن رو بررسی میکنیم و مقایسه میکنیم یلن و شاو ارزش ویکسلن دارن یا نه، یه ذره در مورد این صحبت میکنیم و همین احتمالا. بریم سراغ ویدیو ببینیم چه اتفاقاتی قراره پیش بیاد. Let's go! خب این توییت اطلاعیه استریم آپدیت 2.7 گنشین ایمپکت بود که ما حدود 10 روز پیشه، از اینجا میریم بالا و خبرها رو سریع مرور می‌کنیم. اولین خبر که خبر ایستگاه کاسپلی یعنی لباس پوشیدن گنشین ایمپکت توی نمایشگاه انگلیس بود که این خبر اینجاست. بذارید سریع بریم داخل یوتیوب نگاه کنیم ببینیم که چه لباس‌هایی پوشیدن. بچا من گشتم هنوز ویدیوهاش زیاد بیرون نیومده، اما خب چند تا کلیپ هست میتونید سریع ببینید و درک کنید قضیه از چه قراره. این کیفیت این ویدیو پایین هم ویدیو بعدی که چون بالا بوتاور داریم یا ایمی کور داریم و چنین شرایطی قرار حکم فرما باشه. اما ویدیوی بعدی رو اگه نگاه کنیم اینجا بیشتر هستن ملت، میبینیم که چقدر ملت لباس پوشیدن. البته این نمایشگاه لندن نیست، یه نمایشگاه که یکم قبلش بود، میبینیم که یک عالمه کازوا و گورو. نمیدونم چرا اینقدر گورو طرفدار داره، چرا اینقدر گورو طرفدار داره. من دیدم رایدن شوگن و ژانلی هم جز معروف ترین ها هست. اگه با این معیار های من شروع کنم بگم همه قاعدتا ظاهرا جز معروف هستن. اسکاراموش بسیار جذاب. اما یک دیپی پیدا کردم بچه ها، خدای گنشین این خانومه چیز اسمش چی بود؟ اینکه هم یخ میشد هم آتش میشد، یکی از هاربینجر ها بود. اما بچه بهترین کاسپلی گنشین ایمپکت، کاسپلی که باز شد همه بهش تعظیم بکنن، همه بهش سجده بکنن از بس این کاسپلی خاص بود، اینجا آدم بگید پریمو جن، خدای واقعی گنشین ایمپکت. علت این که ما اصلا گنشین ایمپکت بازی میکنیم، کسی که باید عبادت بشه، بهترین کاسپلی گنشین ایمپکت پریمو جن. می‌بینید که همه داریم بندگیش رو میکنیم، چان یون، وایدن شده. تنها کسی که بندگیش رو نمیکنه واقعا اون واقعا میکنه چون جانگیری وایستاده داره میگه من خودم خدا هستم. دارید امبر رو میبینیم اینجا، عروسکش کچینگ گانیو شمشیر شوگان. ای دایونا، دایونا هم جذابه، دایونا ایده خوب است. سارو کی بود؟ دختر بادی هم خوب اون رو کار کرده باشید. اصلا این کاسپلی ها حضوریش میچسب. حالا این ویدیوهاش هم میتونید ببینید، سرچ کنید که ولاگ کاسپلی و واسه تو میاد. ما هم چند چیزی ویدیو تقریبا داشتیم، میتونید اون ویدیو هم ببینید. خبر بعدی تولد بانی یونجین بوده که گذشت. کی بود؟ 21 می بود. به به. خبر بعدی آپدیت 2.7 بود که میگفت که از این ایونت هایی که داخل هویو لب داشت که اون سایتش رو بررسی کردیم، فقط 20,000 تا مورا داره. که لطفا این کار نکنه، بخاطر 20,000 تا مورا آدم انسانیتش رو نمیفروشه بره هویو لب. اینو ولش کنید. این والپیپر لایو چایلد که داخل نرم‌افزار نووا دسکتاپ هستش، اگر کسی از شما از این نرم‌افزار استفاده میکنه تو کامنت ها بنویسه و بنای واقعا ارزش داره از این نرم افزار استفاده کرد برای والپیپر زنده یا نه. اما من کنم چون که گنشین ایمپکت میدن چه رسید که آقا همه دارن اسپویل میکنن، همه دارن هی چی میگن لیک میکنن. بذار من خودم لیک کنم. یکی خودش شروع کرد که این چیزها رو منتشر کردن که آقا قدرت های بانو یلن اینا هستن، آقا اینقدر تلاش نکنید، من خودم لیکشو میکنم. اینجا هم که داستان های بانو یلنه که احتمالاً بعداً وقتی خود کاراکتر باز بشه بگیریمش، به موقعش داستانش بررسی میکنیم. میگم که صدا پیششه، ظاهراً دوستان خیلی از صدا پیش انگلیسی بانی یلن خوشش اومده و رفتن فالوش کردن. خیلی صدای جذابی دارن ایشون. باز یه دونه وب، یکی از همون چیزاست، وب ایونت هاست، ایونت هایی که داخل هویو لبه که این نگفته چقدر جایزه داره،
این باز میتونید بهش فکر کنید. و اینجا بود که آپدیت اومد، قفل دانلودش کنید. و تولد فیشل داشتیم که نوشته باش مهم نیستن این شخص رد میشیم. آه اینجا این کامنت چسبیده به کامنت دیگه است که اون کامنت الان پین شده رفت، اون پست الان پین شده رفته بالا اون توییت در واقع، و دوباره مجله داریم و یک سری آمار و اخبار جذاب اینجا هستن که چون سری قبل خیلی دوست داشتید این سری هم دوباره چکش میکنید. فقط بذارید من سعی کنم زوم کنم تا شما هم بتونید ببینیدش. جلد دوم روزنامه تایمز اینجاست و همونطور که میبینید پایمان اومده که واسه همون این داده های وازی رو باز بررسی کنه. داده های بسیار جذاب. اول از همه ماجرای ایونت عکس برداری بود که قرار بود از حیوان های اینازوما عکس بگیریم. گفت بیشتر شما اومدید از اون روباه عکس گرفتید که بسیار ایونت چرت و پرتی بود. من مثل همیشه رفتم تو اینترنت سرچ کردم که چه حیوان های عکس بگیرم. این که هیچ، این به درد نخورد. دومین آماری که میگه 4,700,000 نفر از شما رفتید چیکار کردید این مجسمه رو خریدید تو ایونت. اصلا که آدم نمیاد مجسمه خریده باشم و اصلا فروشی بوده باشه، اما یادم که بهم جایزه داد تو ایونت. درست میگم؟ میشد اینو خرید؟ اینو جایی میفروختن اصلا؟ اگر میشد که من نخریدم. سومین ماجرای جنگ با این گرگه بود. میگه که روزانه 1,500,000 نفر با این میجنگیدن به صورت میهنگین و یه داداشی بود که اینقدر اعصابش از دست این خورد شده بود تو یک روز 865 بار روی دیفیکالتی ماکسیموم با این جنگی در یک روز 865 بار. ولی چیز جالبتون میگم، این تکنیکی که این سگه داشت وقتی باش میجنگیدیم که یه برقی میزد شمشیرش بعد ما باید جا خالی میدادیم، این تکنیک داخل بازی هونکای ایمپکت، یعنی تکنیک این مکانیزم تو بازی هونکای ایمپکت هستش که داخل قسمت های بعدی بررسیش میکنیم که ببینیم که چقدر جالبه یا نه. حالا بریم سراغ داده های کزم. در روز اولی که کزم اومد 24,685 نفر اومدن اون شراغه رو لول 10 کردن در 24 ساعت اول، در روز اول. اصلا چنین چیزی ممکنه؟ اصلا چنین چیزی چطور ممکنه؟ مثلا چشمم داشت کور میشد تو همون 3-4 روزی که این کار انجام دادن. تو 24 ساعت این کار انجام دادن. اوه شیت. بعد چیز جالب دیگه، میگه از وقتی کزم باز شده مصرف غذای بازیکن 31% بیشتر شده. یعنی اینقدر جونشون رو از دست میدن میمیرن، 31% مصرف غذا بیشتر شده. بعد چیز عجیبی که نوشته، میگه داخل اون کزم اون غار پایینیش یه راه مخفی هست که نمیدونم به کجا میره، فقط 48% بازیکنان تونستن اون رو کشفش کنن. این راه مخفی منظورش کجاست؟ احتمالا من که پیداش کردم، اما نمیدونم شما پیداش کردید یا نه، اما فقط 48%. بعد میگه روزانه 57,000 نفر بر اثر اون تاریکی ها هستن که داخل کزم من میمیرن. من خودم یادم توسط اونا مردم. و 194,000 نفر بر اثر اون جنگیدن با اون هیولای اونجا میجنگن. که آره نمیرید، سعی کنید یکم قوی تر باشید. آفرین. بعد حالا چیز جالب میگه به صورت میانگین روزی 13 میلیون اور در واقع سنگ داخل کزم ملت میرن سنگ جمع میکنن. خب بعد میگه یه دونه بازیکن تو این بازی بوده که در یک روز 3,872 تا سنگ رفته جمع کرده. یعنی من فکر کنم الان موجودیه مثلا اون سنگ خاصی که رفته جمع کرده من دارم کلن شاید 3,000 تا نشه. این تو یه روز رفته 3,800 تا جمع کرده. این بعضی از ملت خیلی حال دارن و وحشی میشن پای این گوشی، پای این وحشی بازی میکنن. جاش کتاب بخونید دوستان، جاش کتاب بخونید. و بس بعدی هم که هست میگه که تا حالا وقت میگه از وقتی این بازی جدید ما دادیم شما وحشی ریختید کشتیدش، تا الان 4,600,000 نفر 600,000 بار کشتیدش و یه ترولری داخل یک ماه 111 بار کشتیدش. یعنی اصلا میگو خب ما اصلا یه لانو بهت میدیم، آقا تو 111 بار چرا اینو کشتی؟ اصلا تو نیازی نداشتی 111 بار اینو بکشتی. اصلا دنبال چی بودی؟ اصلا شما چی میخواستی؟ آقای فردوسی پور شما دنبال چی هستی؟ من شما چرا میشتری من چی میگم؟ نه الان ندارم. الان که شنیدید من پرسیدم شما گفتید الان ندارم. نه الان دیدید این موقعی که شیشو آ
رفیق شما دنبال چی هستی؟ بریم سراغ دوتا هسته جدیدی که بازی اومدن. اولش 5 ستاره آکوا اسمشه، که اولش که من همه تعجب کردیم که چرا اینقدر بیستکش پایینه، مثلا این ماجرا چیه، که وقتی یلن اومد واسه همه منطقی شد، چون که یلن همه مثلا از اتک، از بیس اتک هیچ سود خاصی نمیبره، فقط تو نورمال اتکشه که اصلا هیچ کس هم نورمال اتک نمیزنه با یلن، واسه همین چون اینم اصله مخصوصی یلنه بیس اتک پایینی داره، اما خب اون دمیج مثلا این اچ پی رو زیاد میکنه، یلن هم با اچ پی کار میکنه، مثلا واسه همین مخصوص یلنه این. این یکی هم واسه یلن اتفاقا خیلی خوبه، انرژی ریچارج داره و اینا، حالا بعدن درباره اش من صحبت نکنیم، اما یلن مثلا اگه این روش ببندی اون یکی امبلم هم روش ببندی، اگه اشتباه نکنم اون آرتفکت بنفشه یا عالم انرژی ریچارج یا عالم دمیج، هولی مولی بسیار جذاب میشه. این اصله 5 ستاره خوبیه تو ایونت 4 ستاره خوبیه تو ایونت میاد، حتما حتما بگیریدش، خیلی خیلی به کار میاد. اما بریم سراغ بنرهای آپدیت 2.7. این کاراکتر اصلیه که شاو یلن، اما این کاراکترهای 4 ستاره عجب چیزهای افتضاحی، عجب چیزهای افتضاحی، باربرا، نوئل و یانفی. ببینید این سه تا کاراکتر، نکتهش اینه که باربرا مثلا اکثرا من این سه تا کاراکتر میخوام، یعنی من خیلی چون آدم خاصی هستم دوست دارم که این سه تا کاراکتر داشته باشم، اما نکتهش اینه که این کاراکترها کاراکتر نیشی هستن، یعنی واسه آدمای خاصن، یعنی هر کسی مثلا یانفی لول 6 دوست نداره، مثلا خیلی آدمای خاصی هستن، یا هر کسی با نوئل بازی نمیکنه، باربرا مثلا همه باش بازی میکنن، اما خب همه 3-0 واسه شون کافیه، در حالی که من به نظرم هر چی کانس باربرا بیشتر باشه خیلی قوی تر میشه. گرچه پس من این 4 ستاره رو خیلی دوست دارم، اما اکثر شماها نباید این 4 ستاره ها رو دوست داشته باشه، نباید، چون وقتی لولتون پایینه اینا به کارتون نمیاد. مثلا ماها که مثلا خیلی کاراکتر بیلد کردیم از سر بیکاری مثلا این سه تا کاراکتر رو دوست داریم میریم بیلدش میکنیم، اما شما باید حواستون باشد که آیا اینا رو نیاز دارید یا نه. بنر اصله اوکی، جید که مال چیزه، مال شاوه، که خیلی اصله خوبیه، منم دارمش، اما این اصلهی یلن اصلا واسه بقیه کارکتر خوب نیست، خیلی اصله خطرناکیه. از اون برم که ما سکر شمشیر سک داریم اینجا که واسه سینگچو خیلی خوبه، این 4 ستاره اگر اینو گیر بیارید برید به سینگچو خیلی برد بزرگ کردید. بعد تازه سک بوش هم اینجا هست، این اصلای سک که میدونی چی هستن، سکرفیشیال اونایی هستن که دو بار میزنن اسکیلو، میتونید دو بار بزنید، یه بار مثلا سینگچو ایشو میزنید، یه بار دیگه هم میتونید بزنید، این خوبی این اصله اینه. واسه همین این 4 ستارهش خوبه، اما خب اگه مثلا واقعا جیدو میخواید این 4 ستارهاش خوبن، این دوتایی که اینجا هستن، اون دوتایی دیگه چرتن، حالا خیلی چرت نیستن، اما خب الان این فقط به دردتون میخوره. اصله بنر اصله بری نیست، فقط شانس بیارید که آکوارو نگیرید، چون اچ پی پرسنت برای چی تونه، من که موافق نیستم. بعد استوری کوست که هیچی، آرکان کوست میخواد بیاد، ویدیوشو بسازیم، اینم مهمه، استوری کوست یلن هستش. بعد اینکه باز اینجا اومده صحبت کرده در مورد این کاراکترها، اینم که هیچی. آخ این لایو استریم ندیدم من، اما الان ویدیوهاشو بهتون نشون میدم ماجرا چی بود. اسم این هست یون دانشگاه گنشین ایمپکت، 10 تا تیم گنشین ایمپکت جمع کرده بود که با هم دیگه مسابقه میدادن. این مسابقات چطور بودن؟ مثلا تیمای فکر کنم 4 نفره بودن، بعد یه سری مسابقات ماجراجویی بودن، یه سری جنگی بودن، یعنی مثلا تو زمان کمتر اون باسو میزدی، یه دسته مسابقات این بودن، یه سری مسابقات این بودن که مثلا گفتن که برید این مواد رو جمع کنید، بعد کسایی که گنشین باز حرفه‌ای هستن میدونن که هر ماده‌ای کجاست، میرفتن پیداش میکردن سریع‌تر. بعد یه سری مسابقات خیلی خنده‌دار دیگه هم بودن که الان با هم دیگه نگاهش میکنیم. بچه این مسابقه خیلی جذاب، نگاه کنید که اینجاست ماجرا این که نکنید یکی از تیما دو تا کایا داره، یکی از تیما دو تا امبر داره، خب بعد ما خون دو تا واز به دیگرشون هم دارن مسابقه دیگه میدن اونها به کنار، اما اینطوری که این کایا از یه جایی و برسن به یه جای دیگه، امبر رو از دور تیر میندازن، این یخهاشون آب میکنن و نباید بذارن که اینا برسن به اون، اصلا خیلی مسابقه جذابیه.
اگر دوست دارید تو کانال مسابقه برگزار کنیم کامنت ها بنویسید، بسیار جذاب. نکنم دو تا باز به دیگه تیمشون رفتن بعد دومین پاک کلیر کنن و اینم از اینا. حالا این استریمش حدود چقدر طول کشید؟ یک ساعت و نیم طول کشید و میتونید نگاه کنید. چه موهای دور ببخشید، موهای دو طرف رنگی. بله، بریم سراغ مسابقاتش. این همونی که بعد چیز میزجم کنن، بعد ماهیگیری هم بود، سم ماهیگیری هم بود بهش من میدیدم که مثلا بعد حفظ باشه کنه ماهی ها کجا هستن و بری سری بگیریش. خلاصه این که جنگ های چهار نفرش هم خیلی جذاب بودن که مثلا باسو میخوای بزنی مثلا همزمان و چند تا باس پشت سرم بزنی، مثلا توی که اگه آیاکا میووردی توی که از باسا که کرایوه به درد نمیخورد آیاکا و تو باس بعدی به درد میخورد، نمیتونستم عوض کنی ترکیبت. بعد خیلی هوشمندانه فکر میکردی که کدوم کاراکتر رو خود بیاری. این همین مسابقه خیلی جذاب بود، گفتم که اگه میخواید برگزار کنید کامنت ها بنویسید. بچه همونطور که میبینید گنشین واسه یلن 3 تا ویدیو داده، اول تیزر داده، بعد دمو داده، بعد یه دونه 6 دقیقه ویدیو داده، کاملا توضیح داده که یلن چطور کار میکنه و ظاهرا این سیستم جدید گنشینه، چون که مثلا برای آیا تو هم چنین چیزی بود، تیزر دمو 5 دقیقه توضیح کامل. تیزر چون یکم قدیمیه مال 6 روز پیش نگاه نمی‌کنیم، خیلی جذابم هست تیزر. میریم اول یه ذره اول تیزر رو ببینیم. نه خب تیزر رو نمی‌بینیم، میریم دمو رو می‌بینیم. دمو رو می‌بینیم، ترجمه احتمالاً نمی‌کنم چون که احتمالاً تو داستان بازی این دمو داستانش موثره. میگه که چه کیفیت رو نگاه میکنی؟ این مال بازی نیست، فیلم ساختن این از خود جمع داشتن. گفت که داری شهر رو ترک میکنی، اگه میخوای با من بیای اینا فکر کنم دقیقه اصلا گوشم کردم چنین چیزی فکر کنم. بعد این گفت که نمیام و دزده آمدن جلوی عرابه رو گرفتن اصلا آمدن. بله بله صدای خیلی میشنه آهنگ، این آهنگ جزاست. داده که دو چه آهنگ تم خفنی داره یلن. ای بر با پاش تیر میزنه، با پاش. به چه لباس، این لباس سفیده بسیار جزاست. تنابه می‌بنده و دشمن اسکیلشه. به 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 اوه سرباز داره از خودش بانه یه نه. به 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 ماما ماما یلن چند سالشه بانه یلن دوستان؟ اینو تو کامنت ها بنویسید که بانی یلن چند سالشه. اشتباه صحبت نکرده باشه. این رقصه یا جنگه ماجره چی؟ سی سیکس بود فکر کنم، دو تا تاز بالا زرش بود، نامردیه. به خیلی دمو سی سیکس سی دوه یلن. You'll never see me again. Oh, so now you're afraid. Oh, sorry, but this is too little too late. No, wait! I know who gave you away. I'll tell you. Hey, whoa! الان چه میم هایی که از این صحنه در نیاد؟ چه میم هایی که در نیاد؟ Smart decision. Get up. Okay. خیلی جذاب. Chop chop. Let's go and pay your friends a little visit. چی میاد چیکار میکنم؟ دوستان شما احتمالا زیاد متوجه قضیه نشدید اما اوکی بسیار عالی، بسیار جذاب. اما چه کیفیتی داشت، چه کیفیتی داشت. اصلا باید نیست به زودی فیلمی چیزی از گنشین ایمپکت در بیاد، فیلمی سریالی. خیلی خوب بود، بریم سراغ بعدی. خب بچه ها داخل تویتر گنشین ایمپکت خبر جدید دیگه نبود و سمیم اومدیم اینجا که یلن رو امتحان کنیم. و قبلش خاطره جالب بهتون بگم، این من اولین ویدیو کانال نگاه کنید لیگ آف لیجنز هم. خب یه بازی لیگ آف لیجنز و من چندین سال اون بازی رو انجام میدادم. بعدش اومدم گنشین ایمپکت بازی کردم. چرا؟
چون اینجا اینترنت خراب شد دیگه نمیتونستم لیگ آف لجنز بازی کنم، یعنی تنها علتش همین بود. خلاصه ما اومدیم لیگ آف لجنز گذاشتیم کنار، اومدیم گنشین ایمپکت. گنشین ایمپکت با لیگ آف لجنز چه فرقی داره؟ این داخل لیگ آف لجنز باید شما سه تا انگشتتون اینطوری بگیرید روی کیو دبلیو ای، خب سه انگشت اینطوریه. اما داخل گنشین ایمپکت چطوریه؟ دبلیو ای دی رو بعد نگه دارید، یعنی سه تا انگشت ما فاصله داشته باشه اینطوری. اما تو لیگ سه تا کنار هم. بعد من از بس لیگ آف لجنز بازی کردم، هنوز که هنوزه من اصلا چند یک سال خورده گنشین بازی میکنم اشتباه دارم چیز نگه میدارم، دارم اشتباه اینطوری نگه میدارم، بعد اشتباه میزنم دکمه رو. بعد حالا من چند روز اخیر، این سه روز آخر آپدیت 2.6 که بود، یه ذره از گنشین خسته شده بودم و از شاید از زندگی خسته شده بودم و میخواستم برم تجربه جدید بکنم، یه ذره استراحت بکنم. و سه روز اخیر من فقط داشتم لول بازی میکردم، لیگ آف لجنز بازی میکردم و باز انگشتم دوباره اینطوری شدن. حالا بریم یلن رو تست کنیم ببینیم که اشتباه دکمه ها رو میزنم یا نه. اوه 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 چه قشنگ تکون میخوره، الله اکبر، حال کردم. بریم شام هستش، شام رو دیگه نمیخواد امتحان کنیم، شام رو فقط صرفا میریم اونجا صحبت میکنم در موردش. یلن رو تست میکنیم، یکم در مورد قدرتاش باهاتون صحبت میکنم، خیلی ریس کوچولو و میگم واسه کدوم ویش کنید از نظر من و دیگه پایان ویدیو میشه. خب بریم. اول مهمترین چیز این کاراکتر ایشه، یعنی جدیدترین چیزی که تو این کاراکتر هست ایشه. آه من نگرش دارم ایشو، ببخشید دوستان، ببخشید من معذرت میخوام، بکرم یک بار بزنش. این اولین درس. خب برست اینجاست، برست. اوه اوه به به چه برست جذاب. ای اومد، ای اومد، ای رو نگه میداریم، دشمن رو میگیریم به هم دیگه. ولش کنم و ولش کنم. اوه وقتی ولش میکنیم منفجر میشه. حالا ای، حالا بریم ای رو ببینیم اگر آدم های دیگه بیاریم چطور میشه. اوه ای هنو هستش، ای داره کمک میکنه، ایوه این سینکچوه. اوکی اما شنیدم که اگه من برست بزنم با یک کاراکتر دیگه ایش میره. بزنیم من بعدن تست بکنم. حالا این اسکیل میخوایم امتحان کنم، اگر دو بار دور این نفر بچرخم دو تا نه فقط یه تناب دورش میچرخم. اوکی اوکی یه برست دیگه میزنیم این دفعه، اگر من با کایا برست بزنم نه برستش هم هست. اوکی برستش از بین نمیره. بسیار قویه که این، بسیار جذاب. سینکوی شما رو دور داریم. بعد من احساس میکنم که دمیج بیشتر سینکو داره میزنه، این چرا اینطوریه؟ چرا من چه حسی دارم؟ در اصل که یه دونه تیر بیشتر نمیزنه. او یس ماما ماما چی نورمال اتک های قشنگی هم داره. اوکی این دفعه زیاد جدی نجنگیدیم، راند دوم امتحان میکنیم. من شنیدم که برستش باید ایش باید دوباره چیز بشه، ایش باید چی میگن ریسیت بشه، اما خود 9 ثانیه طول میکشه بیادش. ای او ای هایدرو، هولی مولی ماما مامان یلن چه حالت بردش بگیم. اوه یه حالا من گذینه اون پایین بگیم، اونا چی بودن؟ دیدید؟ این دستش وقتی آبی میشه یعنی اینکه آماده است که اون چیز بزنه. نکن چند ثانیه که میگذره دستش آبی میشه، ببینید 1 2 3 آبی شد. چرا آبی نمیشه؟ دستش آبی چرا نمیشه؟ اگه من اسپیس بزنم چی میشه؟ هر دکمه که بزنید اون چیزش متوقف میشه. دستش نکن دوباره آبی، الان که دستش آبی اگه من بزنم اینطوری میشه، اما الان نمیشه، الان ای او ای دمیج نمیده، الان هم نمیده. باز نسبت به این اسکیل چه حسی داریم؟ دمیج زیادی که میده. ایش بهتر ایرسینگ شده چون که آدم های بیشتری رو تحت تاثیر قرار میده، از این لاست کوه. اما بگیرم که با این او مای گاد ویپرایز یه دونه دوتا تموم شد. برای یه نفر خیلی بده،
اگه یه نفر باشه دشمن خیلی بد میشه چیزش. ایش خیلی بد میشه. اوکی اوکی. نورمال اتک امتحان کنیم. نورمال اتک جذاب. ای میدویم ای یه بار دیگه بزنم متوقف میشه. اوکی اوکی. بذارین یکم اطلاعاتشو بخونم و باز با هم دیگه صحبت میکنیم. بچه من استعداد یلن خوندم و باید بگم که یکی از ساده ترین کارکترهای این بازی. اول بریم سراغ این نورمال اتکش. ببین همش عادی هم با اتک عادی مثل همین کارکترها با اتک عادی زیاد میشه. به غیر از اون حالتی که بهتون گفتم این النگوش آبی میشه. خب چه زمان اینطور میشه؟ اگر 5 ثانیه نجنگه این النگوش آبی میشه. یعنی چی؟ 80% زمانی که بعد تیر رو نگه دارید کلیک چپ رو نگه دارید کمتر میشه. بعد وقتی تیر میزنه ای او ای هایدرو دمیج میده، یعنی دمیج آبتون منفجر میشه چندین دشمن میگیره. و حالا این با چی اسکیل میشه؟ با مکس اچ پی. چرا این مهمه؟ یعنی با جون، با حد اکثر جون یلن زیاد میشه. چون که اگه نگاه کنید اسکیلش هم با مکس اچ پیه، اگر نگاه کنید برستش هم با مکس اچ پیه. مثلا این یعنی چی؟ یعنی اصلا شما یک دونه اتک هم نیاز ندارید روی این بذارید. یعنی مثلا اون اسلحه‌هایی هم که حتی روی یلن میذارید اتکش اصلا مهم نیست. این تنها جای زمانی مهم میشه که شما با یلن نورمال اتک بزنید. کمونطور که دیدید که الان که میجنگیدم این کاراکتر کاراکتر ساب دی پی اس، این کاراکتر ساپورته، مثلا هیچ وقت نمیخواد نورمال اتک بزنه. این چی میگم؟ مثلا هیچ اهمیتی نداره و این بسیار جذابه. اینجا چیز اشتباهی گفتم، ویدیو کات خورد. موقع جنگ من انتظار داشتم که این ایش اسکیلش ریسیت بشه دوباره، اما در اصل چه چیزی ریسیت میشه؟ وقتی که شما اسکیل میزنید 34% شانس وجود داره که اون النگو دوباره آبی بشه. خب واسه همین بود که وسط جنگ یه دفعه من دیدم النگوش آبی شد. بس اینم جالبه، اینم جالبه. اما یه چیز جالبی که هست، این تاسه وقتی که اون وقتی برستش میزنم تاس میاد بالا سرش، میاد روی سر کاراکترهای بعدی هم میاد، کاراکتر سوشی هم بالا سرش. بعد به ازای هر ثانیه که این تاسه بالا سر اون کاراکتر است 3.5% هی دمیج زیاد میشه. هی دمیجش زیاد میشه تا برسه به 50%. تا 50% دمیج کاراکتر که میانگین بگیم 30%، بگیم 25% میانگین دمیج اون کاراکتری که رو زمینه رو، یعنی که عوض میکنه جای یلن بیاد، زیاد میکنه که خیلی چیز خفنی. 25% بسیار عالی. بعد دیگه آها، این یکی تلنتش اینه که اگر شما کارکتر از جنس مختلف داشته باشید مکس اچ پیش زیاد میشه. یعنی چی؟ یعنی الان مثلا میگم ما 4 تا عنصر مختلف داریم کارکتر، آب و آتیش و برق و یخ، این باعث میشه که چند درصد؟ باعث میشه که 30% جون یلن بیشتر بشه. وقتی 30% جونش زیاد میشه علنا داره 30% دمیجش زیاد میشه. اینم از این. حالا یه چیز جالب دیگه، این قدرت چیزم اومده که این ویژگی که اومده بود گفته بود که بهتون میگه اولویت ارتقا دادن تالنتا چی باشه. اما حالا چون کاراکترها هنوز چیز چون بازیکنها هنوز زیاد بازی نکردن با یلن نمینویسه اینو، خب نگفته اول کدوم تالنت رو ارتقا بدید. اما بهتون میگم علنا شما برستش فقط نیاز دارید. این برستو مهمترینش برستشه، بعد اسکیلشه. اینم که تا 6 بیشتر زیاد نکنید. خب اگه خواستید 1 بذارید اصلا مهم نیست، اما 1 بعدش برستش بعدش اسکیلش. این نظر منه که از بس کاراکتر آسونیه نظر قطعا درستی. بچه اما کانسای یدن خیلی جالبه. کانس اولش چیکار میکنه؟ میاد اسکیل ایشو میتونید دوبار بزنید، یعنی دوتا نورا میاد پایینش که این خیلی جذابه. کانس دومش هم خیلی بهتره، اون تاسا دوبار شلیک، اون تاسی که بالا سرتون دوبار شلیک میکنه که این خیلی خفن تره، باعث میشه که اون ویپرایز هم بیشتر بزنید. الان چیزی که ما دیدیم اینجا ظاهرا کمتر از سینگچو داریم ویپرایز میکنیم که این بده. خب یعنی هنوز سینگچو بهتر از این یلنه، مگه اینکه دمیج یلن شاید بیشتر از سینگچو باشه به صورت کلی، چون خیلی سریع داشت اون تاس شلیک میکرد. اما اون ویپرایز داره کمتر میشه که ویپرایز الان مهمتر از اون دمیج است. سهش که مهم نیست. چهارش باعث میشه که جون مکس اچ پی همه کاراکترها 10% بیشتر بشه برای 25 ثانیه، که نشون میده یه کاراکتر عالی واسه جانگلی هوتاو، یه مچ عالی واسه اون دوتا. کانس چهارش البته نه الان.
بعدش کانس آخرش، کانس آخرش خیلی وحشتناکه. کانس آخرش نورمال اتک های یلن تبدیل میشن به همین چارج اتک که دیدیم که وقتی شلیک میکردیم یه حباب آب میومد همه رو میگرفت. نورمال اتک هاشون شکلی میشن، یعنی اصلا هولی شت چه خبره، مگه جنگه؟ اصلا یه چایلدی میشه که انگار رو کرکه، یعنی همه شایی داره تا تا هی بوم آب داره میندازه، بوم آب داره میندازه. C6 یلن خیلی جذابه، خیلی خیلی جذابه. حتما ویدیوهاشو باید یه بار تو یوتیوب نگاه کنیم ببینیم که چه خبره، چه انفجارهایی داره رخ میده اونجا. آرتفکتاش من بررسی کردم، همین که روشه استانداردترین و مطمئن ترین آرتفکت، یعنی خیلی مطمئن و خوبه. اما انواع اقسام آرتفکت ها میتونید روش یلن بذارید، از بس این کاراکتر آسونه، فقط کافیه که HP پرسن روش بذارید، بعد دیگه هر چقدر دوست دارید خلاقیت به خرج بدید، هر آرتفکت دوست دارید میتونید روش بذارید. اصلش هم که بهتون گفتم، چون این یلن به بیس اتک نیاز نداره، اصلا دوست داشته شما روش اصله 3 ستاره بذارید. خب اما مثلا اصله HP پرسن اون چیزاش خوب باشه، توضیحاتش خوب باشه، اون ساب استاتش خوب باشه، استات دومش خوب باشه و توضیحاتش، یعنی مثلا خواستید کریت دمیج بذارید، یعنی که نه دوست دارید کاراکترتون خیلی سریع برسه شارژ بشه، انرژی رو شارژ بذارید، خواستین HP پرسنت بذارید، هر چی دوست دارید. اما قاعدتا خب اصلای 4 ستاره 5 ستاره استاتاشون بهتر از اون 3 ستاره هست، من بصورت کلی گفتم، یعنی خیلی به هزینه کم نیاز دارین کاراکتر و اینش جذابه. اما سوال اصلی اصلی، براش ویش بزنیم یا نه؟ براش ویش میزنی یا نه؟ به بچه هنوز که هنوزه سینگچو بهتر از یلنه از نظر من، چون که هایدروی بیشتری تزریق میکنه به دشمن. اما خب یلن 5 ستاره از دمیجش احتمالا خدا تره، این شکی توش نیست. اما همونطور که هم بهتون گفتم پر استفاده ترین کارکتر من سینگچوه، و بهتون گفتم اگر من یک کارکتر رو بخوام دوتا ازش داشته باشم سینگچوه. پس حتی اگر یلن یه ذره بدتر از سینچوام باشه، باز هم من میخوامش توی اکانتم داشته باشمش، من قطعا واسش بیش میزنم. اما شما چی؟ ببین شما که رنکتون پایینه احتمالا اگر سی چهلینا باشید، خب اگر هنوز کارکتر دی پی اس ندارید، یعنی کسی که دمیج دهنده اصلیتون باشه، هوتاو ندارید، شاو ندارید، یولا ندارید، دیلوک ندارید، یا گانیو ندارید، یا آیاکا ندارید، یا شاید آیاتون ندارید، این دمیج دهنده های اصلی رو اگه ندارید، حتما و حتما نیاز دارید که اول برید دمیج دهنده اصلی بگیرید، بعد دنبال کارکتر ساپورت را بیفتید. من چی میگم؟ اگه اول ساپورت بگیرید، اکانتتون احتمالا دیرتر روش کنه، چون سختتر میتونید رئیس ها رو بزنید، سختتر میتونید عبیس رو بزنید. اما خب مثلا اگه هوتاها داشته باشید، ساپورت بد داشته باشید، بهتر اینه که مثلا یه دون یلن داشته باشید بعد هیچ دمیج دهنده اصلی خوبی نشته باشید، احتمالا این خوب نیست. پس به نظر من اولویتون این باشه که اگر رنگ مثلا سی چل هستید و مثلا ویش کمی دارید، منتظر مین دی پی اس ها وایسید. اوکی فعلا سینکشوتون شما قوی کنید، بذارید آقا یک سال که گذشت شما مین دی پی اس تون که قوی شد دوباره یلن میادش، الان نیازی به یلن شما ندارید. اما کسایی که رنگ بالا هستن قطعا شما این یلن نیاز دارید، اگر مثلا اگر چایلد رو ندارید، اگر آیاتور رو ندارید، فقط سینچو دارید، قطعا یلن رو میخواید اگر رنگ بالای 50 هستید. این یادتون باشه. بریم سراغ شاو، یکم در مورد شاو صحبت بکنیم خیلی کوچولو. شاو یاکشا چطوری کار میکنه؟ اما شاو بلد نیستم کار کنم. اوکی بپرپر میکنیم الان، بپرپریم تا هوا. یس اچه این شعر رو که میبینید اصلا سوپر آسون، این کارکتر سوپر آسون. اگر مین دی پی اس ندارید، بعد مثلا به گوشی بازی میکنید، حال ندارید زیاد مکانیک خاصی هم بزنید، شعر بهترین مین دی پی اس، یعنی میخواید این کارکتر راحت داشته باشید که راحت دشمن ها رو بزنید، راحت دشمن ها رو بزنید، شعر بهترین کارکتر. اما اگه میخوام بگم پس اگر مین دی پی اس ندارید شعر. اما ببین اصلا به نظر من شعر رو به خاطر سوئرل نگیرید، سوئرل کردن یعنی که جمع کردن کاراکترها، برای اون کار کازوها، اگه منتظر کازوها هستین شعر ساپورت نمیتونه باشه. مین دی پی اس، اگر مین دی پی اس ندارید شعر رو بگیرید،
اگر مین دی پی اس دارید، کافیه بندز کافی دارید، منتظر کازوها وایسید، همین یلن رو بگیرید، یا مثلا آره دیگه این منتظر کاراکترهای ساپورت باشید، این به اکانت خودتون نگاه کنید. اما به صورت کلی شاو یه مین دی پی اس بسیار عالیه، تو خیلی جاها به کار میاد، اگرم که بهش علاقمند هستید، خیلی بچه زیبایی، خیلی با اون داستانش حال میکنید که اصلا هیچ بگیریدش، اصلا به تیم و این چیزا فکر نکنید، اصلا تیم برای چیه، مهم اینه که از با بازی حال کنید. چقدر قد شما کوتاه، فقط این چرا قدش کوتاه این باشه؟ این اذیت کننده است. باربارا بلندتر شاو هم قدن. اوکی به این توجه نکرده بودم. و یه چیز جالب، تو هوا هم دشت میزنه. هولی شیت. مثلا این چه چیز جذابی اگه میخواهید، خب؟ مثلا این ممکنه فاکتور تصمیم گیرنده شما همین جذابیت باشه که تو هوا بتونید پرواز کنید. بوم. مثلا این چه چیزی، خب؟ به خودتون فکر کنید، به اکانتتون فکر کنید، سعی کنید که تصمیم درست رو بگیرید. من به شخصه واسه یلن قطعاً ویش میکنم، اینکه به کنار. واسه شاو دوست دارم ویش کنم چون بهش علاقه مندم، اما خب متاسفانه به زودی آرکان گیاه میخواد بیاد، میخوایم بریم سومرو و من آرکان گیاه میخوام. و اگرم واسه یلن ویش کنم چی اومد؟ اگرم واسه یلن ویش کنم اون گارانتیم از بین میره و نیاز دارم که 180 تا ویشم کنم واسه آرکان سومرو، آرکان گیاه. این از این، بریم سراغ انتهای ویدیو. بچه این از پایین قسمت 4 گنشین کست، امیدوارم از این قسمت خوشتون اومده باشه. اگر خوشتون اومد کامنت ها بنویسید، لایک کنید، و اگر پیشنهادی هم دارید که بهتر بشه قضايا باز تو کامنت ها بنویسید، ما استقبال میکنیم. و بذارین ویدیو رو با یه تک ویش تموم کنیم. من الان 25 پی تی 25 ام فکر کنم، و به خاطر شما یه تک ویش میزنم. یه دونه اگر 5 ستاره بود که نبود، 4 ستاره بود. این ویدیو رو با یه 4 ستاره تموم کنیم، با نوئل، با نوئل، با یانفی. یس یانفی کانسه 4، لتس گو. میتونم با عنوان یک شیلد یوزر ازش استفاده کنم. لتس گو. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.